من فقط یه بار یه غلطی کردم. وقتی همیرا محرم صالح بود رفتم سراغش. میخواستم بهش بگم حق نداشته تا عده من تموم نشده بره و محرم مرد دیگه ای بشه. همیرا زن خوشگل و عشوه‌گری بود. منم خب جوان بودم، خام بودم. واسه همین خیلی زود سست اشتباهاش شدم و پام به بالینش باز شد. همون شب صالح سر رسید و مچ ما رو با هم گرفت و دقیقاً بعد از اون ماجرا بود که همیرا رو واسه همیشه با خودش برد روستا. منم بعد از اون جوری خودم رو گم و گور کردم انگار از اول نادری وجود نداشته. محل کارم رو عوض کردم، خونم رو عوض کردم. از شدت عذاب وجدان غلطی که کرده بودم شب و روز نداشتم. هرچند همیرا اصلا حق نداشت قبل از تموم شدن عده من به عقد مرد دیگه ای در بیاد. اما من هر بار چهره ماتم زده صالح رو که ما رو تو اون وضعیت دیده بود و به خاطر می آوردم دلم میخواست از خجالت آب بشم و برم تو زمین. من اون مرد رو نابود کرده بودم. اون که نمیدونست بین من و همیرا چه اتفاقاتی افتاده. اون که نمیدونست همیرا عده نگه نداشته عقد اون شده. اینا رو گفت و سکوت کرد و من با صدای ضعیفی گفتم با این حساب شما از کجا میدونید که من یعنی از کجا میدونید که من ناپاک نبودم. مرد کلافه گفت دفترچه رو بده ببینم. دفتر رو به دستش دادم. با دقت به تاریخ‌ها نگاه کرد و بعد از سکوتی طولانی گفت سجل همراهته؟ بله ای گفتم و به دستش دادم. سجل رو باز کرد و نگاهی بهش انداخت و گفت واسه خودت دیگه. درسته؟ یعنی سجل یکی دیگر رو که بهت ندادن. سری تکون دادم. نمیدونم. تا جایی که من میدونم سجل خودمه. همیرا یه بار واسم تولد گرفته بود. چند روز بعد از سال نو. مرد بی حرف ماشین رو روشن کرد. مدام نفسهای عمیق میکشید و دستی به صورتش میکشید. کمی که از اونجا دور شدیم نگه داشت و گفت اگر 9 ماهه به دنیا آمده باشی یعنی قبل از اینکه مادرت به عقد صالح در بیاد آبستن بوده. یعنی اصلا اون عقد درست نبوده. اینو گفت و سرش رو روی فرمون گذاشت. 1000 تا سوال تو سرم بود اما جرأت پرسیدن نداشتم. تو دلم واسه 1000مین بار لعنت فرستادم به روح همیرایی که زندگی همه رو خراب کرده بود و خودش به درک واصل شده بود. بعد از لحظاتی سکوت بالاخره مرد با صدای گرفته‌ای گفت من باید با یکی حرف بزنم. با یکی که تاریخ دقیق تولد تو رو بدونه. کجا به دنیا اومدی؟ بیمارستان یا خونه؟ سری تکون دادم و گفتم نمیدونم. من خیلی بچه بودم وقتی پدرم فوت شد و امیر رفته زندگی خودش. همین حرفایی که شما زدیدم واسه اولین بار میشنوم. امیر زنی نبود که بشینه و از روز تولدم واسم بگه. اینکه کجا به دنیا آمدم و اصلا چه روزی به دنیا آمدم رو شاید زنمون بدونه. اونو عموم. نادر قلم و کاغذی گرفت سمتم و گفت آدرسشونو واسم بنویس. با صدای ضعیفی گفتم من اما یعنی نمیخوام برگردم اون روستا. نمیخوام اون آدما رو ببینم. من سالهای سختی رو پشت سر گذاشتم. واسه همین ابداً دلم نمیخواد برگردم پیش اون آدما. بی‌حوصله گفت نیازی به اومدن تو نیست. من خودم میرم. با غصه آدرس رو نوشتم و دادم به دستش. دیگه موندنم تو اون ماشین بیفایده بود. آهسته در رو باز کردم و زیر لب خداحافظی کردم. اما هنوز پیاده نشده بودم که با لحن تندی گفت کجا میری؟ میرم تا هوا تاریک نشده جایی رو واسه موندن پیدا کنم. کمی دست کرد و بعد با بیمیلی تموم گفت بمون. خودم میبرمت یه جای امن. نمیدونم چرا بهش اعتماد کردم. شاید به خاطر اینکه بهش نمیومد آدم بدی باشه. حالا که شک به دلم افتاده بود و امکانش بود من دختر واقعی این مرد باشم، انگار یه جورایی ته دلم بهش علاقه داشتم. نسبت به مردی که بوی عطر خوشش کل ماشین رو گرفته بود و مدام زیر چشمی نگام میکرد. ماشین توی کوچه بن‌بست نگه داشت. مرد اشاره‌ای به ساختمون انتهای کوچه انداخت و گفت اینجا خونه مادرم. بعد از فوتش خالی مونده. از تنهایی که نمیترسی؟ لبخند تلخی زدم. نه. من از روزی که به دنیا اومدم تنها بودم. سری به نشونه افسوس تکون داد. پیاده شو. خودش هم جلوتر از من وسایل رو برداشت و به سمت در سبز رنگ خونه رفت. نگاهی به اطراف انداختم. یه کوچه پهن و پردرخت با خونه‌های ویلایی که اغلب نوساز بودن. در خونه رو باز کرد و عقب ایستاد داخل برم. صدایی تو سرم گفت اگه بلایی سرت بیاره چی؟ ولی دیگه واسه این افکار دیر بود. دلو به دریا زدم و با ترس قدمی به داخل برداشتم. از راهروی بلندی رد شدیم و از 4 پله خونه پایین رفتیم.
روبروم حیاط بزرگ و حوض دایره‌ای شکلی بود. سلام به روی ماه همه شما عزیزای دلم. امیدوارم هر کجای این کره خاکی هستید زندگی بر وفق مرادتون بچرخه و چراغ خونه هاتون همیشه گرم و روشن باشه. عزیزای دلم، امشبم اومدم تا یه قسمت دیگه از سرگذشت جنجالی نعیمه رو تقدیم حضورتون کنم. قبل از اون ممنون میشم با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده قشنگمون که نظیرش رو هیچ کجایی نمیتونید پیدا کنید بشید. اگه موافقید بریم با هم ادامه داستان رو بشنویم. از سر و وضع حیاط مشخص بود مدت زیادیه که کسی داخل اون خونه نبوده. نادر جلوتر از من به سمت یکی از اتاقا رفت و گفت ماهی 2 ماهی یه بار به اینجا سر میزنم. آبجیمم اصفهان زندگی میکنه. کلید اینجا رو نداره. در واقع جز من و پسرم کسی کلید اینجا رو نداره. پس خیالت راحت باشه. همسایه هم اکثرا مورد اعتماد هستن. اینجا خط و تلفن هم داره. واسط وصلش میکنم. شماره خونه و محل کارم و واسط میذارم. در صورت نیاز میتونی زنگ بزنی. به حامد پسرمو میگم. بهش میگم این اطراف پیداش نشه. خونه من زیاد با اینجا فاصله نداره. اگه اتفاقی افتاد کافیه زنگ بزنی. زود خودمو میتونم برسونم. زیر لب ازش تشکر کردم. نادر فیض که حتی هنوز نمیدونستم دقیقاً باید چی صداش بزنم به سمت حیاط رفت و فرصتی به من داد تا چرخی تو اتاق بزنم. یه اتاق 20 متری پوشیده از فرشای لاکی رنگ با پشتیه سرخ بلند. پنجره‌های قدی با پرده‌های مخمل زرشکی رنگ پوشیده شده بود. یه میز و صندلی مخصوص تلفن هم گوشه ی اتاق بود و چند تا قاب عکس روی میز تلفن. کنجکاو جلو رفتم. یکی از قاب عکسای قدیمی رو برداشتم. تصویر زنی با قد کوتاه در کنار جوونی که انگار جوونیه نادر بود. تو آینه گردی که به دیوار متصل بود خیره شدم به صورت خودم و دنبال رد آشنایی با اون زن و مرد بودم که یهو با شنیدن صدایی تکونی خوردم و هراسون به عقب برگشتم. صدای نادر بود. اونقدر تو حال و هوای خودم غرق بودم که با شنیدن صداش هراس به دلم افتاده بود. عکس مادرمه. 3 سال قبل فوت شد. زیر لب تسلیت گفتم و عکس رو سر جاش گذاشتم. قبل از تاریکی هوا میرم واسه کم خرید میکنم. کمی دست کرد و بعد گفت نمیترسی که؟ مختصر گفتم نمیترسم. باشه گفت و از خونه بیرون رفت. بعد از رفتنش سرکی به حیاط کشیدم. سرمایه هوا درخت‌ها رو خشک کرده بود. کف حیاط پر از شاخ و برگ خشک شده بود و کل خاک همه جا رو گرفته بود. با خودم گفتم تا نادر خرید کنه حتما کلی طول میکشه. اول از اتاقک کوچیک نزدیک در جارویی برداشتم و بعد از جمع کردن برگا و شاخه‌های خشک شده و جمع کردنشون توی گونی خاک کف حیاط رو جارو زدم و به سمت شیر آب رفتم. شلنگ رو بهش وصل کردم و مشغول آب زدن به حیاط شدم. کمتر از 1 ساعت بعد بوی خوش خاک بارون خورده کل حیاط رو گرفته بود. دستمالی پیدا کردم و به تخت چوبی گوشه حیاط کشیدم و تا خواستم کمی بشینم و خستگی در کنم در حیاط باز شد. نادر با چند کیسه خرید اومده بود. واسم شام گرفته بود و 2 تا نون سنگک و کمی پنیر. وارد حیاط که شد با تعجب نگاهی به اطراف انداخت. چقدر اینجا یهو تمیز شد. معصب از جا بلند شدم. ببخشید بدون اجازه دست زدم به وسایل. آخه عادت ندارم به بیکار نشستن. سری تکون داد و گفت کار خوبی کردی. این بوی خاک آب خورده. منو یاد زمانی میندازه که مادرم زنده بود. عادت داشت غروب جمعه دعوتمون میکرد به صرف خوردن 1 پیاله آش تو هوای سرد زمستون یا 1 کاسه آبدو خیار تو تابستون. بعد از فوتش نه لب به آش زدم نه آبدو خیار. این بوی منو برد به خاطرات خوش گذشته. معذب خریدها رو از دستش گرفتم. اصلا نمیدونستم با این مرد باید چه برخوردی داشته باشم یا حتی چی صداش بزنم. دنبالم تا آشپزخونه اومد و گفت من فردا صبح یه سر میرم روستا. تا ظهر نشده برمیگردم. با شنیدن این حرف دلهره افتاد به جونم. به سمتش برگشتم و سوالی که 1000 بار تو سرم تکرار شده بود و پرسیدم. اگر واقعا دختر شما باشم بعدش چی میشه؟ انگار خودشم نمیدونست بعدش چی میشه. چون تو سکوت خیره شد به زمین و لحظاتی بعد گفت هیچ وقت فکر نمی کردم بعد از 18-19 سال یه دختر جوان بیاد و ادعا کنه دخترمه. من خودت دیدی شغل و منصب مهمی دارم. خانواده خوبی هم دارم. پدر زنم تو رشد و پیشرفت من بی تأثیر نبوده. زنم من بسیار زن حساسیه.
قطعا نمیتونم تو رو به خانواده‌ام معرفی کنم. یعنی به خاطر حساس بودن شغلم این روزا یه سری دنبال یه آتو از من هستن تا زمینم بزنن. واسه همین نمیتونم ریسک کنم. سری گفتم من خودمم اصلا نمیخوام شما منو به خانواده‌تون معرفی کنید. من فقط یه سرپناه میخوام. حتی شده در حد یه اتاق چند متری تو هر محله‌ای که خودتون بخواید. فقط سقف امنی بالای سرم باشه. خودم کار میکنم، خرج خودمو در میارم. اصلا بعدش دیگه صد راه شما هم نمیشم. آهی کشید و گفت بذار اول حقیقت معلوم بشه، بعد در موردش حرف میزنیم. اینو گفت و کلیدای خونه رو بهم داد و خداحافظی کرد و رفت. واسه شام کباب گرفته بود. اما من حتی یه جرعه آب هم از گلوم پایین نمیرفت. غذا رو توی یخچالی که خودش برق زده بود گذاشتم و راهی اتاق شدم. با دیدن تلفن سبز رنگی که روی میز بود فکری به سرم زد. میتونستم به خونه زنگ بزنم ببینم شهباز متوجه نبود من شده یا نه. بوق اول، بوق دوم، بوق سوم. جواب نمیداد. با خودم گفتم اینجوری بهتره. هرچی دیرتر متوجه نبوده من بشه، احتمال پیدا کردنم کمتر میشه. روی تشک دراز کشیدم. هوا سرد بود و خونه هیچ وسیله گرمایشی نداشت. یه بخاری کنج اتاق بود که اصلا روشن نبود. چند لایه پتو رو روی خودم انداختم و سعی کردم بخوابم. باید برای فردا صبح و اتفاقات جدیدش کمی انرژی ذخیره می‌کردم. شام اون شب رو فردای اون روز طرفای ساعت 11-12 خوردم. از صبح که بیدار شده بودم کل خونه رو جارو زده بودم و گردگیری کرده بودم. از بیکاری تمام ظرفای خاک گرفته توی کمد رو از نو شسته بودم و تو حیاط نشسته بودم به انتظار اومدن نادر. راستش از ته دل می‌خواستم دختر واقعیش باشم، چون مرد بدی به نظر نمی اومد و برعکس شخصیت حمایتگری داشت. وگرنه هر کی جای اون بود پرتم می‌کرد از ادارش بیرون و میسپردی اون اطراف پیدام نشه. اما همین که این مرد منو به خونه مادرش آورده بود و افتاده بود دنبال حقیقت، یعنی میتونستم بعد از سالها به یکی از گوشت و پوست و استخون خودم اعتماد کنم. ساعت از 1 ظهر گذشته بود وقتی صدای زنگ بلبلی حیاط به گوشم رسید. قلبم تون تون میزد و تمام تنم میلرزید. دعا میکردم همیرا این بار رو دروغ نگفته باشه. با قدم‌های لرزون به سمت در رفتم. وقتی بازش کردم با دیدن صورت گرفته ی نادر با خودم گفتم حتما حقیقت به مزاقش خوش نیامده. با چند کیسه خرید وارد خونه شدم. روی پله‌های ورودی نشست و با صدای ضعیفی گفت میشه لطفاً یه لیوان آب برام بیاری؟ چشمی گفتم و به سمت آشپزخونه دویدم. لیوان آب رو که گرفتم جلوش سرش رو بالا گرفت. خیره شد تو صورتم و با حالی غریب گفت من الان باید چه حسی داشته باشم؟ گیج و مرگ نگاش کردم. آهی کشید و گفت 19 سال از زمانی که همیرا رو از زندگیم حذف کردم گذشته. چطور باور کنم کل این سالها من یه دختر داشتم که ازش بی خبر بودم؟ اشک بی اختیار روی گونم نشست. دستمو جلوی دهنم گرفتم تا صدای حقیقم بیرون نره. حقیقت رو هر چند هزار بار با خودم تکرار کرده بودم، اما شنیدنش از زبون نادر واسم عجیب بود. راستش منم نمیدونستم باید چه حسی داشته باشم. مرد 4 شونه‌ای که روی پله ها نشسته بود و از شدت غصه شونه هاش میلرزید قطعاً میتونست پدر خوبی واسم باشه. لااقل میتونستم دلخوش کنم که تو ادامه مسیر تنها و بی‌پناه نیستم. جلوی پاژزن رو زدم و گفتم چطور مطمئن شدید؟ آهی کشید و عکسی از تو جیبش در آورد و به سمتم گرفت. عکس من بود از زمان نوزادی. یه بار این عکس رو توی آلبوم خونه عمو دیده بودم. با گیجی گفتم خب این عکس چی رو ثابت میکنه؟ پشتش رو نگاه کن. برش گردوندم. نوشته یه پشت عکس مشخص بود قدیمیه. احتمالاً دستخط بابا بود. با خطی خوش پشت عکس تاریخ تولدم رو نوشته بود. 19 اسفند ماه. تهران، زایشگاه فرح. بعد از خوندنش گفتم ولی تو شناسنامه من تولدم رو آخر فروردین ماه زدن. با صدای ضعیفی گفت دیر واسه شناسنامه گرفتن. در واقع واسه اینکه تاریخ تولدت با تاریخ عقد همیرا و صالح هم خونی داشته باشه اینجوری کردن. صالح به همه گفته قبل از محرمیت با همیرا بوده. انگار نمیخواسته باور کنه تو دختر خودش نیستی. همیرا هم هیچ وقت حرفی نمیزده. نمیدونم چطور چند سال صالح رو قانع کرده که تو دختر خودشی، چون عموت و زنش از همون اول همه چیز دستگیرشون شده بوده. زن عموت میگو وقتی صالح دست همیرا رو گرفت و آورده اون زن آبستن بوده، در حالی که صالح چند ماه تو ده بوده و جایی نرفته بوده. یعنی شواهد جوری بوده که مطمئن بودن تو اصلا دختر صالح نیستی. اما خب به خاطر حفظ آبرو مجبور شدن سکوت کنن.
ساعت حوالی 9 صبح بود وقتی برگشتم تهران. یه راست رفتم زایشگاهی که به دنیا اومدی. یکم سخت بود، اما برگه تولدت رو از بیمارستان تونستم جور کنم. همه چیز درسته. همیرا زمانی تو رو آبستن شده که عقد موقت و محرم من بوده. با غصه گفتم تو تمام این سالها بارها طعنه‌ش رو شنیدم، اما فکر می‌کردم چون ازم بیزارن این رفتار رو با هم دارن. بعدها که همیرا بهم گفت از خودم بیزار بودم، از اینکه بچه ناپاک بودم، از ترس اینکه کسی لقب حرومی بهم بده. حتی جرئت نداشتم این حقیقت رو تو ذهنم تکرار کنم. اما حالا که فهمیدم ناپاک نیستم، باور کنید انگار دنیا رو بهم دادن. هیچی به اندازه این نمیتونست خوشحالم کنه. من یه خیال میکردم بی‌کس‌ترین آدم دنیام. فکر میکردم تو این دنیایی به این بزرگی هیچ کسی رو ندارم. سرش رو بالا گرفت. با غمی عمیق نگام کرد و گفت پس بچگی سختی داشتی. لبخند تلخی زدم و گفتم شاید بهتره بگم بچگی و نوجوانی سختی داشتم. داستان زندگی منو میشه کتاب کرد. اینقدر ماجرا از سر گذروندم که خودمم باورم نمیشه. شاید یه روزی سر فرصت مناسبی واسهتون گفتم. فقط من نمیدونم باید چی کار کنم یا کجا برم. باور کنید من هیچ انتظاری از شما ندارم. یعنی زندگی به هم یاد داده از هیچ کسی هیچ انتظاری نداشته باشم. من حتی اونقدری پول دارم که یه اتاقک کوچیک واسه خودم اجاره کنم، ولی جایی رو نمیشناسم. به کسی هم اعتماد ندارم. اگر شما لطف کنید یه اتاق هر چقدرم کوچیک. حرفم رو قطع کرد. از جا بلند شد و گفت فعلا همینجا بمون، برای بعدم فکر میکنم. از پله ها بالا رفت. تا نیمه یه راه رو با قدم های سست رفت. از پشت سر نگاش کردم. انگار دلم قرص شده بود بابت مردی که میخواست حمایتم کنه. که یهو ایستاد، به سمتم برگشت و تو چشمام نگاه کرد و گفت من تو سختیایی که تو کشیدی مقصر بودم. دلم براش سوخت. اینقدر لحنش پرقصه بود که جیگرم آتیش گرفت. همیرا همه ما رو بیچاره کرده بود. از پله ها بالا رفتم. چند قدم بهش نزدیک شدم. دلم میخواست بغلش کنم. مردی که انگار قلبم میتپید واسش. پاهم رو فشار دادم به زمین تا جلوتر نرم. اش نشست روی گونم و با صدای ضعیفی گفتم مقصر نبودید. جز همیرا هیچ کسی مقصر نبوده. دستش جلو اومد. دست یخ زدم رو بین دستای گرمش گرفت. انگار آب سردی رو آتیش درونم ریختن. انگار دلم قرص شد. پشتم گرم شد. فشاری به دستم داد و گفت بعد از این نمیذارم سختی بکشی. البته تا جایی که در توانم باشه. فقط باید به هم قول بدی هرگز سمت خانوادم نیای. سری تکون دادم و گفتم بعد از ماجراهایی که از سر گذروندم هرگز دنبال دردسر نیستم. خیالتون راحت. دست کرد از تو جیبش مقدار زیادی پول نقد در آورد. خواست بهم بده که سری عقب رفتم. خیلی ممنونم، اما نمیتونم قبول کنم چون خودم پول دارم. اخمی کرد و پولو گذاشت کف دستم. رو حرف من حرف نزن. میرم تا عصر باز میام یه سری میزنم. زیر لب ازش تشکر کردم و بعد از خداحافظی آرومی از خونه بیرون رفت. عصر همون روز با یه عالمه خرید برگشت. کیسه برنج و روغن و گوشت و مرغ و حبوبات و شکر و کلی میوه و سبزیجات و وسایل دیگه. با تعجب گفتم اما اینا خیلی زیاده. من انقدر مصرف ندارم. نیاز نبود انقدر زحمت بکشید. خریدها رو گذاشت تو آشپزخونه و دستی به کمرش کشید و گفت با خواهرم صحبت کردم. گفتم خونه رو به یکی از دوستای قدیمیم اجاره دادم. بزنم هم همینو گفتم. واسه همین فعلا میتونی اینجا بمونی. کلید خونه رو هم از حامد گرفتم. خیالت راحت باشه. اینجا محله امنیه. بقالی و میوه فروشی سر خیابونه. هر چیزی لازم داشته باشی میتونی تهیه کنی. خودم هم سعی میکنم 3-4 روز یه بار بهت سر بزنم. بیشتر از این نمیتونم چون لیلا زنمو میگم به شدت زن حساسیه. با کوچکترین تأخیر من ممکنه شک کنه و بیفته دنبالم. خیالش رو راحت کردم که قصد ندارم براش مزاحمت ایجاد کنم. خریدا رو که گذاشت برام بخاری رو هم وصل کرد. دم رفتنش که شد بعد از 1000 بار سبک سنگین کردن حرفم بالاخره دلو زدم به دریا و گفتم ببخشید. من یه خواهش ازتون دارم. اگه بگید نه هم من ناراحت نمیشم. سوالی نگام کرد. کمی دست کردم و گفتم من درس نخوندم. یعنی تا وقتی که بچه بودم زنمم اجازه نمیداد برم مدرسه. تو این 2 سال اخیر شرایط جوری شد که تونستم درسم رو ادامه بدم. کلاس 3 و 4 رو امتحان دادم و قبول شدم. وقتی فهمیدم تو خونه‌ای هستم که دیگه جای موندن نیست، داشتم درسای کلاس 5 رو میخوندم. دوست دارم اگر شرایط جور بشه درسم رو ادامه بدم.
تنها آرزوی من گرفتن دیپلم و ادامه تحصیله. تو این 1 سال معلم داشتم. بعد این نیازی به معلمم ندارم. فقط جوری باشه که بتونم برم امتحان بدم. کمی فکر کرد و گفت باشه، برات از چند نفر سوال میکنم. اگر بشه حتما کمکت میکنم. لااقل ذره‌ای از بار عذاب وجدانم کم بشه. لبخندی زدم و ازش تشکر کردم. وقتی رفت سرم رو با جمع و جور کردن وسایلی که خریده بود گرم کردم. باورم نمیشد تونستم یه سرپناه امن پیدا کنم. هرچند با وجود اتفاقات عجیبی که واسه من میافتاد، معلوم نبود اون خونه تا کی میتونه سرپناه امنی واسه من باشه. شب که شد دوباره تلفن رو برداشتم و شماره خونه رو گرفتم. این بار با دومین بوق صدای هل زده شهباز به گوشم رسید. نفسم رو تو سینه حبس کردم. تازه فهمیدم چقدر دلتنگ شدم و اون حال خرابی که انگار با هیچی درست نمیشد به خاطر جدا شدن از شهباز بود. مردی که عشقش تو تار و پود تنم نهفته بود و جدایی ازش ممکن نبود. سکوتم که طولانی شد شهباز با حالی خراب گفت نعیمه جان، تویی؟ مگه نه؟ جز تو کی شماره تلفن این خونه رو داشته؟ نعیمه، قربونت برم. کجا رفتی؟ تو این شهر بیدر و پیکر از کجا پیدات کنم؟ اینا رو گفت و وقتی سکوتم رو دید صدای آرومش تبدیل به فریاد شد. اشک بی صدا روی صورتم ریخته بود. دلم کباب بود واسه صدای درمونده مردی که انگار تازه فهمیده بودم چقدر دوستش دارم. با حقیق ضعیفی گفتم برو دنبال زندگی شهباز. تو انتخاب خودتو کردی. بین عشق و ثروت رو انتخاب کردی. منم همونطور که نخواستم با بودنم مانع درس خوندن و پیشرفت ابراهیم بشم، نخواستم تو رو هم از آرزوها دور کنم. نمیخواستم بعدها بابت بودنم تو زندگیت عذاب وجدان داشته باشی. فریاد کشید و گفت کجایی نعیمه؟ برگرد نعیمه، برگرد وگرنه به خدا قسم این شهر رو زیر و رو میکنم و پیدات میکنم. اون وقت خدا به دادت برسه. فقط بفهمم پیش اون بیشرفی. فقط بفهمم اون عوضی راست گفته. به خدا نابودت میکنم. اگر انگشت اون مردک بهت خورده باشه جفتتون رو نابود میکنم. صدای فریادش لرز به جونم انداخت. با ترس گوشی رو سر جاش گذاشتم. انگار که از پشت گوشی دست شهباز بهم میرسید. قلبم تون تون میزد و پشیمون بودم از کاری که کرده بودم. شنیدن صداش حالمو بدتر کرده بود. با ترس از تلفن فاصله گرفتم. از شدت دلهوره تا خود صبح دست به دست چرخیدم و خواب به چشمم نیومد. باید با نادر حرف میزدم. اصلا نپرسیده بودم ببینم عمو و زنمو فهمیدم من دختر اونم یا نه. 4 روز بعد که نادر اومد بهم سر بزنه سری در مورد عمو و زنمو ازش سوال کردم. نادر چند دست لباسی که برام خریده بود رو به دستم داد و گفت راستش واسهشون سوال بود که من کی هستم و چرا بعد از این همه سال دنبال رد و نشونی از تو میگردم. بهشون گفتم همیرا به سراغ یکی از دوستام رفته و همچین دایی کرده. هرچند باورشون نشد. اما خب اسم و فامیلی هم از من ندارن که بتونن پاپیچم بشن. یه کسی رو بفرستن سراغم. مختصری از زندگیم رو واسش گفتم. از مردی که ترکش کرده بودم و اون بدجور دنبالم بود. از اینکه نمیخواستم به گذشته و اون زندگی برگردم. 1 ساعتی گذشت تا حرفام تموم شد. وقتی تموم شد هم صورت خودم خیس اشک بود، هم چشمای نادر قرمز. بی ربط به حرفایی که زده بودم با لبخند تلخی گفت من 3 پسر دارم. حامد پسر بزرگم 16 سالشه. بعد از اون سعیده که 13 سال داره و حسام که 10 سالشه. هم من هم لیلا همیشه دوست داشتیم یه دختر داشته باشیم. یادم هر بار که لیلا آبستن میشد تا زمانی که بچه به دنیا می اومد دل تو دلمون نبود. لیلا عاشق دختر بچه‌ها بود و من دلم ضعف میرفت برای شیرین زبونی دخترای همکارم. وقتی نشستی جلومو بهم گفتی دخترمی باورم نشد. فکر کن یه آرزوی داشتن یه دختر رو داشته باشی. بعد از 18-19 سال یه دختر بالغ و خانم بشینه جلو تو بهت بگه دخترته. من چند شب خوابم نبرد از هیجان فهمیدن این حقیقت. وقتی مطمئن شدم دختر خودمی انگار دنیا برای من بود. اما نتونستم. یا شاید نخواستم واسط عین یه پدر باشم. یعنی سخت بود برام پذیرفتن این نقش. من عمری پدر 3 پسر بودم. هنوز نتونستم این نقش جدید رو درک کنم. در برابر دختری که تقریباً هیچی ازش نمیدونم، سخت پدر بودن انگار. اما میخوام اینو بدونی بعد از این من تمام قد کنارتم. اجازه نمیدم کسی اذیتت کنه. نمیذارم برخلاف میلت کاری انجام بدی. بعد این هر جور تو بخوای میتونی زندگی کنی. هر چی بخوای من برات فراهم میکنم. شوق عجیبی کل وجودم رو گرفت. حسی که انگار هیچ وقت تجربهش نکرده بودم. نادر مرد بدی نبود. حداقل شبیه اون تصویری که من تو ذهنم ازش ساخته بودم نبود.
شبیه مردی که همیرا واسم گفته بود هم نبود. نادر مرد مسئولیت پذیری بود. انقدر مسئولیت پذیر که میدونست در برابر دختری که بعد از 18 سال روبروش ظاهر شده چطور باید رفتار کنه. روزهای سرد زمستون داشت با آخرین روزهای خودش میرسید و محرمیت من و شهباز در حالی تموم شده بود که مدت‌ها بود ازش دور بودم. دیگه جرئت نکرده بودم بهش زنگ بزنم و سعی می‌کردم شهباز رو عین باقی آدمای گذشتم به دست فراموشی بسپارم. اما انگار این کار سخت‌ترین کار ممکن بود. فراموش کردن مردی که حتی بوی عطرش هنوز تو مشامم بود، عین قطع کردن تکه‌ای از وجودم بود. حتی عین دم کردن یه برنج ساده، یاد شهباز و تعریفش از آشپزی میافتادم. وقتی لباس قرمز تنم می‌کردم، یاد برق چشماش میافتادم. وقتی موهامو که داشت روز به روز بلندتر میشد شونه می‌کردم، یاد شونه کردناش میافتادم. من اشتباه می‌کردم. فراموش کردن شهباز عین فراموش کردن خودم بود. انگار جزئی از وجودم بود و حذف کردنش غیر ممکن بود. نادر که هنوز روم نمیشد بابا صداش بزنم، منو توی مؤسسه خصوصی ثبت نام کرده بود. یه مؤسسه نزدیک به محل زندگیم، جایی که بتونم در کنار دخترها و پسرای بازمانده از تحصیل درس بخونم. یه مدرسه شبانه. ترجیح خودم البته درس خوندن تو خونه و داشتن یه معلم سرخونه بود. اما نادر میگفت تو دیگه بزرگ شدی و بهتره وارد جامعه بشی و کمی آداب معاشرت یاد بگیری. واسه همین هفته‌ای 3 روز به اون مدرسه میرفتم و در کنار 2 زن و 3 مردی که همه از من بزرگتر بودن مشکلات درسیمو رفع میکردم و تو هوای سرد آخرین روزهای سال پیاده به خونه برمیگشتم. گاهی تو راه خریدی میکردم و گاهی از برف کمی که میومد لذت میبردم و آخ که هر بار سفیدی برف روی زمین میشست به این فکر میکردم که آخرش آرزوی یه برفبازی با شهباز به دلم موند. انگار زمان سفت و سخت جلوم قدلم کرد تا من دل نبندم به شهباز. یادم اواخر سال بود که یه روز صبح نادر اومد دنبالم. میخواست با هم بریم بازار واسه خرید عید. هرچند من دلم نمیخواست مزاحمش بشم. مخصوصاً که صدقه سر سمت مهمی که داشت ممکن بود خیلیا بشناسنش. اما به قول خودش دوست داشت یه خرید 2 نفره رو با دخترش تجربه کنه. وقتی میگفت دخترم قند تو دلم آب میشد از محبت کلامش. اما راستش هنوز واسم سخت بود بابا صداش بزنم و یه جورایی حریم خاصی بین خودم و اون قائل بودم. یه پالتوی مشکی بلند که کمربند پهن سگکداری داشت رو به تن کردم. از بین چند کلاه و شال گردنی که تو اوقات فراغت بافته بودم رنگ سبز رنگش رو پوشیدم و همراه نادر راهی بازار شدم. نادری که با کلاه و عینک سعی کرده بود صورت خودش رو بپوشونه و شناخته نشه. موقع چرخیدن تو بازار و خرید واسه سفره 7 سینی که من میلی به انداختنش نداشتم و نادر اصرار به خریدش داشت، یهو صدای آشنایی به گوشم رسید. بدون اینکه برگردم بی اختیار چنگی به دست نادر زدم و ترسیده گفتم صدای کتایونه. قلبم تون تون میزد. فکر این که شهباز درست و چند قدمی منه اشک به چشمم آورده بود. نادر کمی به هم نزدیک شد و آهسته گفت اون مردی که انقدر ازش تعریف میکردی اینه؟ یه جوری با تغییر حرف میزد که به هم برخورد. اصلا هر کسی به هر دلیلی کوچکترین توهینی به شهباز میکرد من سریع جبهه میگرفتم و هرس میخوردم. و این دست خودم نبود. من قلبم رو 2 دستی هدیه داده بودم به شهباز و دیگه نمیتونستم به این راحتی و پسش بگیرم. کلاهمو پایین‌تر کشیدم. سرم رو خیلی کم چرخوندم سمت صدا. کتایون بود. درست حد زده بودم. اما مرد قد بلند و لاغر اندامی که دست دور کمرش حلقه کرده بود و تون تون اون کوفتی رو دود میکرد شهباز نبود. شهباز هیچ شباهتی به این مرد معلوم الحال نداشت. با دیدن کتایون تو اون وضعیت با اخمایی در هم کلاهم رو کمی عقب کشیدم. کتایون که داشت با خنده و مسخره بازی سبز انتخاب میکرد سری متوجه من شد. تا منو دید کمی از مرد فاصله گرفت و نگاه معناداری به ما انداخت و نیشخندی زد. اخ میکردم و با طعنه گفتم به به مبارک باشه. انگار زندگی جدیدی رو شروع کردی. کتایون نگاهی به سر تا پای نادر انداخت و گفت من که هنوز دارم با شهباز زندگی میکنم. اما انگار تو واقعا زندگی جدید رو شروع کردی. این بار آوار شدی رو زندگی کدوم بدبختی؟ اینو گفت و نگاه خیرش رو دوخت به نادر که نادر با حالت هشدار گفت حرف دهن تو بفهم خانوم. من سری به سمتش برگشتم و با التماس نگاش کردم تا حرفی نزنه. هیچ دلم نمیخواست این زن چیزی از حقیقت زندگی من بدونه. نادر سکوت کرد و قدمی به عقب برداشت. با نفرت نگاهی به کتایون انداختم و گفتم
تو که میخواستی با یکی دیگه باشی، چرا پای منو از زندگی شهباز بریدی؟ با تمسخر گفت همین که تو دختره دهاتی بی کس و کار بی سواد یاد گرفتی پا تو کفش من نکنی، واسه من کافیه. حواستو خوب جمع کن دختر. بفهمم اطراف شهباز پیدا شدی، واسط گرون تموم میشه. اینو گفت و دستشو حلقه کرد دور بازوی مرد معلوم الحالی که کل مدت داشت منو خیره نگاه میکرد و بعد با کمال وقاحت و با یه حالت تمسخرآمیزی دستی برام بلند کرد و ازم دور شد. با غصه آهی از ته دل کشیدم. دیگه حوصله خرید کردن نداشتم. احساس میکردم اشتباه کردم که شهباز رو به این زن سپردم و از زندگیش بیرون رفتم. اما صدایی تو سرم گفت تو شهباز رو به این زن نسپردی. شهباز خودش کتایون رو انتخاب کرد. با اصرار نادر یه دست لباس و یه کت و دامن فیروزه‌ای رنگ خریدم و بعد از خوردن ناهار راهی خونه شدیم. اولین باری بود که تجربه خوردن یه ناهار 2 نفره با مردی بیشتر برام رفیق بود تا پدر رو تجربه می‌کردم و این تجربه بی‌نهایت برام قشنگ و با ارزش بود. سال نو شده بود و نادر و خانواده‌اش به تعطیلات عید رفته بودن و من عجیب اون روزا تنها بودم. یادم شب 3 عید بود. شب از نیمه گذشته بود و من دراز کشیده بودم و داشتم کتاب می‌خوندم که حس کردم صدایی از تو حیاط به گوشم رسید. سر بلند کردم و کمی گوشم رو تیز کردم. دوباره صدایی به گوشم رسید. انگار 2 نفر از دیوار پایین پریدن. وحشت زده از جا بلند شدم. چوبی که گوشه سالن بود و برداشتم و سری چراغ مطالعه رو خاموش کردم. قلبم تون تون میزد و حس می‌کردم هر لحظه ممکنه از ترس قالب تویی کنم. پنجره باز بود و صدای حرف زدن آهسته‌شون به گوشم میرسید. من چند روزه حواسم به این خونه بوده. جز یه دختر جوان کسی اینجا زندگی نمی‌کنه. اونم کم سن و ساله. مرد دوم با خنده گفت به به، پس امشب اینجا موندنی شدیم. چشم بستم و چند تا نفس عمیق کشیدم. با خودم گفتم باید هر جور شده از پس 2 مردی که از صداشون مشخص بود اعتیاد دارم بر بیام. چوب رو محکم تو دستم گرفتم و زیر لب گفتم تو میتونی نعیمه. عمری تنها زندگی کردی. بعد اینم قراره تنها باشی. باید بتونی حریف جفتشون بشی. صداشون که نزدیکتر شد چوب رو محکم‌تر گرفتم. چشمم به تاریکی عادت کرده بود و پشت در پناه گرفته بودم. در با صدای جیر جیری باز شد. منتظر موندم تا اول هر 2 نفرشون وارد بشن. مرد اول کمی هیکلی تر بود، اما مرد دوم لاجون و لاغر. جفتشون که وارد اتاق شدن زیر لب بسم اللهی گفتم و با تمام توان چوب رو به کمر مرد دوم کوبیدم و وحشت زده جیغی کشیدم. مرد دادی زد و محکم زمین خورد. مرد اول که به سمتم برگشت ناخودآگاه چوب رو بلند کردم تا به صورتش ضربه بزنم. اما درست لحظه‌ای که چوب رو بلند کردم مرد که قدرت بدنی بالاتری داشت با 2 دست چوب رو تو هوا گرفت. جیغی زدم و چوب رو رها کردم تا فرار کنم که مرد از پشت سر یقم رو گرفت. وحشت زده داد زدم و کمک خواستم. مرد دستش رو دور تنم حلقه کرد و با سرخوشی گفت من عاشق زنای وحشیم. کوبیدم به دیوار و سری چسبید بهم. حس می‌کردم هر لحظه ممکنه از ترس و وحشت از حال برم. تمام قدرتم رو جمع کردم و همزمان با جیغ کشیدنم 2 دستی کوبیدم تخت سینش. مرد در حد 1-2 سانت ازم فاصله گرفت، ولی یهو چیزی از توی جیبش بیرون آورد و گذاشت کنارم. از وحشت داشتم پس میافتادم. ناخودآگاه خفه شدم و با چشمایی که داشت از حدقه بیرون میزد نگاش کردم. مرد نیشخندی زد و با بدجنسی گفت جیغ بزن، یالا جیغ بزن دیگه. صدات بالا بره جوری با این ناکارت میکنم که حتی فرصت نکنی اعتراض کنی. اشکال صورتمو خیس کرده بود. با خودم گفتم تموم شد نعیمه. زندگی تو همینجا و همین لحظه تموم شد. با خودم گفتم اگر اون مرد بهم دست بزنه با همون چیزی که گذاشته کنارم خودمو خلاص میکنم. درست لحظه‌ای که مرد با لبخند کجی میخواست دامنم رو کنار بزنه دلو به دریا زدم و لگد محکمی به پاش زدم. لگد اونقدر محکم بود که مرد بی اختیار رهام کرد و از در تو خودش جمع شد. وسیله که از دستش افتاد سری از روی زمین برش داشتم و نفس تنان گفتم لجن عوضی، زندت نمیذارم. انقدر پر از خشم بودم که دلم میخواست کل حرص و خشمم رو سر اون مرد خالی کنم. وسیله رو محکم گرفته بودم اما جرئت نداشتم باهاش کاری کنم. قدمی به عقب برداشتم. برای لحظه‌ای مغزم کار نمیکرد. نمیدونستم اون ساعت از شب باید به کی پناه ببرم. از کی کمک بخوام؟ نادر سفر بود و من کسی رو تو اون شهر درندش نداشتم. مرد از غفلت کوتاه من سوء استفاده کرد و توی حرکت ناگهانی چنگی زد و وسیله رو از دستم کشید و تا بخوام به خودم بیام ضربه‌ای به رون پام زد. از در جیغی کشیدم. در تو کل تنم پیچیده بود. ناله‌ای کردم و زمین خوردم.
مرد خمیده به سمت دوستش رفت. لگدی به ساق پاش کوبید و گفت تن لشتو جمع کن قاسم. یالا بریم تا همسایه ها نریختن اینجا. مرد دوم با درد از جا بلند شد. نگاهی به من که از درد به خودم میپیچیدم انداخت و لگدی به پای سالمم زد. این زنی که چی میشه؟ هر جایی رو ببینا. یه تن جفتمون رو ناکار کرد. از درد با صدای بلند زدم زیر گریه. گرمی اون مایه رو روی پام حس می‌کردم و حتی جون اینو نداشتم که بلند بشم و ببینم آسیب پام در چه حده. مرد اول تا بالای سرم اومد. دندوناشو به هم فشرد و گفت حقت همینجا، بی سیرتت کنم. همون لحظه صدای زنگ در انگار نور امیدی شد واسم. کسی با مشت‌های پی در پی به در می‌کوبید و فریاد می‌زد. هر دو مرد هل زده از اتاق بیرون زدن و احتمالاً از در پشتی ساختمون بیرون رفتن. با رفتنشون نفس راحتی کشیدم. از درد داشتم جون میدادم. اما همین که اون دو نفر رفته بودن انگار دنیا رو به هم داده بودن. صدای مشتایی که به در کوبیده میشد هنوز میومد. احتمالاً کسی از همسایه ها صدای جیغ و فریادم رو شنیده بود و به دادم رسیده بود. به سختی از جا بلند شدم. چشمم داشت سیاهی میرفت. دست به دیوار گرفتم و با قدم‌هایی سست به سمت در حیاط رفتم. حال بعد اون لحظه هم شاید فقط یه دلیل داشت. بی‌کسی و تنهایی. اینکه تو همچین شرایطی باید از همسایه کمک می‌خواستم. نرسیده به پله‌ها حس کردم دیگه توان ندارم حتی قدم از قدم بردارم. زخم پام عمیق بود و دیگه جونی تو بدنم نمونده بود. دستم رو به دیوار گرفتم و بی جون روی زمین نشستم. انگار زمین و زمان داشت دور سرم میچرخید. آهی از ته دل کشیدم و تکم رو به دیوار دادم و با گریه نالیدم یکی کمکم کنه. گریم شدت گرفت. طولی نکشید که مرد جوانی از دیوار پایین پرید. اول با دیدنش هول کردم. اما وقتی نگران به سمتم اومد کمی خیالم راحت شد. چی شدی خانم؟ اشاره‌ای به پام کردم و با گریه گفتم به پام زدن. مرد سراسیمه در حیاطو باز کرد. دو مرد و یه زن سری به سمتم اومدن. زن که زیر بازومو گرفت دیگه نفهمیدم اطرافم چی میگذره. چشمام بی اختیار روی هم افتاد و از هوش رفتم. چشم که باز کردم تو بیمارستان بودم. صدای حرف زدن و رفت و آمد میومد. کمی تو جام جابجا شدم و ناله‌ای از درد کردم. پرده سفید رنگ کنار رفت و مردی با لباس فرم پرستاری و دفتری به دست بالای سرم ظاهر شد و مشغول معاینه زخم پام. زخمت زیاد عمیق نبوده. بخیه خورده. همراهتم بیرونه. منتظر بود به هوش بیای. با صدای ضعیفی گفتم همراهم کی بود؟ اینجا کجاست؟ کدوم بیمارستانه؟ وقتی گفت بیمارستان پهلوی هول ورم داشت. اینجا همون بیمارستانی بود که شهباز توش کار میکرد. نیمخیز شدم و گفتم من میخوام مرخص شم. یعنی کی مرخص میشم؟ مرشونه‌ای بالا انداخت. اینو باید دکترت بگه. اما میتونی با رضایت خودت همین امروز ترخیص بشی. الان میگم همراهت بیاد. بعد رفت و کمی بعد زنی جوون که یکی دو بار حین خرید دیده بودمش با لبخندی پرده رو کنار زد. خوبی دختر جون؟ همه رو نصف جون کردی که. معذب گفتم ببخشی تو رو خدا. به شما زحمت دادم. اگر لطف کنید کارای ترخیص رو انجام بدید و منو برسونید خونه دیگه مزاحمتون نمیشم. زن اخ میکرد. این چه حرفیه؟ همسایه واسه همین روزاست دیگه. باز شانس آوردی ضربه به جای بدی نخورده. پات 18 تا بخیه خورده. باید استراحت کنی و راه نری تا بخیه ها جوش بخوره. خودت هم کلی فشارت افتاده پایین. من با دکتر صحبت کردم. نظرش اینه امشبم بمونی. با اصرار گفتم به خدا حالم خوبه. اگه برگردم خونه بهترم میشم. شما بهشون بگید منو ترخیص کنن. زن که خودش رو مهری معرفی کرده بود شونه‌ای بالا انداخت. باشه. من با دکتر صحبت میکنم. راستش آقای فیض قبل از رفتن به سفر سفارش تو به همسرم کرده بود. گفته بود دختری که از دوستای صمیمیش هستی و اگر مشکلی پیش اومد هوا تو داشته باشی. صدای جیغت که بلند شد هول ورم داشت. چند روز قبلم چند تا کوچه پایین‌تر و دو زده بود. واسه همین سری به محمود آقا گفتم شوهرمو میگم. گفتم این صدا از خونه آقای فیضه. اون دختر بیچاره هم تنهاست. حتما دو زده به خونش. بخت باهات یار بوده که سالمی. کسی رو تو این شهر نداری خبرش کنی چند روز پیشت بمونه. آهی کشیدم و سری به نشونه منفی تکون دادم. مهری خانم لبخند محوی زد و گفت نگران نباشونم. خودم حواسم بهت هست. ازش تشکر کردم. بیزار بودم از اون حال و روز. از اینکه حتی واسه راه رفتنم به کمک یکی نیاز داشتم. بعد از ناهار مهری خانم با اصرار منو سوار ویلچر کرد و به سمت راهروی بخش برد. هرچی بهش گفته بودم دلم نمیخواد از تخت با این بیام. حریفش نشده بودم. میگفت میریم تو حیاط چرخی میزنیم.
بادی به سرت میخوره، هم زمان واسه زودتر میذره، هم حالت بهتر میشه. هیچ خبر نداشت. من از ترس اینکه با شهباز روبرو نشم حتی جرئت نداشتم به پرسنل بیمارستان نگاه کنم. چه رسد به اینکه حالا هوام بهتر بشه. سرم رو تا آخرین حد پایین انداخته بودم و به حرفای مهری خانم در مورد همسایه ها و بد شدن دور زمونه و این چیزا گوش میکردم که حس کردم از پشت سر صدای آشنایی به گوشم رسید. خوب که دقت کردم صدای احوال پرسی کردن شهباز با یه نفر دیگه بود. فقط خدا میدونست که اون لحظه چه حسی داشتم. با تمام وجود دلم میخواست برگردم و فقط یه لحظه ببینمش. انقدر دلم تنگ شده بود که اگر دست خودم بود به سمتش پرواز میکردم و با صدای بلند میزدم زیر گریه. مهری خانم ویلچر رو به سمت راست چرخوند. از گوشه چشم تونستم ببینمش. هنوز سیاه به تن داشت و صورتش رو اصلاح نکرده بود. تکیده شده بود. انقدر تکیده که لباسش به وضوح براش گشاد بود. داشت با لبخندی محو و دکتری که روبروش بود در مورد یه بیمار صحبت میکرد. دلم میخواست زمان تو همون لحظه متوقف بشه و من تا ابد خیره بشم به صورتش، به قد و قامتش، به چهره مردی که دین و دنیا که من بود. اما مهری خانم ویلچر رو جلو برد و شهبازم وارد بیمارستان شد. آهی از ته دل کشیدم و نم اشک چشمامو پوشوند. یه دلم میگفت فرو یه بار دیگه شانس تو امتحان کن. اما عقلم میگفت به حد کافی به این مرد فرصت دادی. پس بهتره دیگه الان رهاش کنی تا اونم با خیال راحت به زندگیش برسه. به مال و املاکی که واسش ارزش زیادی داشت. عصر همون روز ترخیص شدم و با کمک مهری خانم و شوهرش برگشتم خونه. مهری خانم 2 ساعتی تنهام گذاشت و بعد با سوپ قلم و چند سیخ دل و جگر برگشت. میگفت آقای فیض خیلی حق به گردن ما داره. درست نیست تو همچین شرایطی مهمونش رو تنها بذاریم. خیلی هم دوست داشت بدون من دقیقاً چه نسبتی با نادر دارم. اما من مختصر و کوتاه بهش گفته بودم بعد از فوت پدر و مادرم توی تصادف آقای فیض لطف کرده و خونش رو واسه زندگی در اختیارم گذاشته تا تکلیف مال و اموال پدرم مشخص بشه. بعد از خوردن شام و داروهام که دکتر داده بود انقدر گیج بودم که بی اختیار خوابم برد. اون شب مهری خانم و شوهرش و پسر 10 سالش همونجا موندن. بابتش بی نهایت ازشون ممنون بودم چون اصلا جرئت نداشتم تنها تو خونه بمونم. با وجود خواب عمیقم با کوچکترین صدایی ترسیده از جا میپریدم و با وجود درد پام سرکی به حیاط میکشیدم تا خیالم راحت بشه که کسی توی حیاط نیست و جام امنه. فردای اون روز برخلاف میل باطنیم از مهری خانم خواستم به خونه‌شون برن. به هر حال هنوز اول تعطیلات بود و درست نبود من معذبشون کنم. مهری خانم هم انگار از خدا خواسته سر قبول کرد و گفت هر زمان فرصت کرد خودش یا پسرش به هم سر میزنن. با رفتنشون زمان انگار متوقف شده بود. شلوغ بودن خونه و صدای بازی پسرشون حسابی حالمو بهتر کرده بود و حالا اون سکوت عجیب آزارم میداد. ترس این که اون 2 نفر برگردن و این بار بلای بدتری سرم بیارن داشت دیوونم میکرد. مهری خانمم تا قبل از 8 عید روزی 1-2 بار به هم سر میزد. اما بعد از اون بار سفر بستن و رفتن تبریز، زادگاه آقا محمود. با رفتنشون ترس من انگار بیشتر شده بود. هر شب با ترس و لرز میخوابیدم و کل شب اونقدر بیدار میشدم که روزا معمولاً گیج و خوابالود بودم. زخم پام هم عفونت کرده بود و دردش تا مغز استخونم میرفت و من نمیدونستم باید چی کار کنم. راه رفتم برام سخت شده بود و کل روز تو اتاق دراز میکشیدم. غذام هم شده بود نون خشک و آب. به قدری اون تعطیلات سخت و بد گذشت که حس می‌کردم دیگه توان یه روز تنها موندن رو ندارم. انگار ثانیه‌ها کش اومده بود و هر روز قد سالی می‌گذشت. چندین و چند بار به سرم زد به شهباز زنگ بزنم. اما جلوی خودم رو گرفتم و اجازه ندادم احساسم بر عقلم غلبه کنه. یادم روز 12 عید بود و من بی‌حوصله لب ایوون نشسته بودم که زنگ در به صدا در اومد و کسی کلید انداخت. میدونستم نادره. عادت داشت اول در میزد و چند لحظه بعد کلید مینداخت. به سختی از لب ایوون پایین اومدم و لنگون لنگون به استقبالش رفتم. چند پاکت خرید به دست داشت. با دیدنم هول زده خرید رو زمین گذاشت و دوید سمتم. نعیمه، چی به سرت اومده؟ چرا لنگ میزنی؟ از محبت کلامش اشک به چشمم نشست. انگار بعد از مدت‌ها نیاز داشتم به بودن یه حامی قوی. بغضم و غر دادم و گفتم دوست به خونه زده بود. خواستم از خودم دفاع کنم، این بلا رو سرم آوردن. چشماشو گرد کرد و گفت چی؟ دوست؟ زیر بغلم رو گرفت و توی حرکت بغلم کرد. معذب بودم. اما اون بی توجه به حال خرابم منو برد تو اتاق و مجبورم کرد دراز بکشم.
بعد همونطور که تو اتاق راه میرفت با عصبانیت گفت کدوم بی‌شرفی جرأت کرده بیا دزدی؟ حرف بزن. بگو چی شده؟ کیا بودن؟ چهره‌شون رو دیدی؟ آهی کشیدم و ماجرا رو واسش کامل گفتم. حرفم که تموم شد با گریه ادامه دادم. این چند روز قد چند سال گذشت واسم. هر شب تا صبح 1000 بار میخوابیدم و بیدار میشدم. ترس بدجور تو دلم لونه کرده. آروم و قرار ندارم. صدجور فکر و خیال زده به سرم. منتظر بودم شما بیاید بهتون بگم من دیگه نمیتونم توی این خونه بمونم. اگه میشه یه اتاق توی خونه شلوغ و پر رفت آمد واسم بگیرید. وگرنه به خدا قسم که دق میکنم. از تنهایی و بی کسی و بی همزبونی. نادر کلافه لبه یه تاقشه نشست و خیره شد به حیاط. بارون کمی شروع به باریدن کرده بود. بعد از سکوتی کوتاه گفت میبرمت خونه خودم. تو هم بخوای من دیگه نمیتونم اینجا تنها بذارمت. سری گفتم نه اصلا نمیشه. یعنی من نمیخوام مزاحم زندگی شما بشم. از اولم گفتم من هیچی ازتون نمیخوام جز یه سرپناه. به سمتم اومد. اخماش حسابی در هم بود. دامنمو بالا زد. از درد و شرم تو خودم جمع شدم. نگاهی به زخم پام انداخت و گفت این که عفونت کرده. بدجورم عفونت کرده. چرا هیچی نمیگی دختر؟ باید بریم بیمارستان. ممکنه عوارض بدی داشته باشه. خواستم مخالفت کنم که مهلت نداد. هیچی نگو. تو این مورد شوخی ندارم. باید بریم بیمارستان. صبر کن یه پیراهن برات بیارم. خودم کمکت میکنم. اینو گفت و پیراهنم رو به دستم داد و خودش بیرون رفت تا لباس عوض کنم. نیم ساعت بعد با کمک نادر سوار ماشین شده بودم و داشتم به سمت یکی از بیمارستان‌های نزدیک میرفتم. هرچند نادر اصرار داشت بریم همون جایی که پامو بخیه کردن، اما من از ترس دیدن شهباز مانع شدم. توی بیمارستان کوچیک‌تر با امکانات کمتر بستری شدم تا زخم پام بررسی بشه و در صورت نیاز بخیه‌هاش کشیده. نادر که میگفت دل دیدن همچین چیزایی رو نداره، تو راه رو مونده بود و منو همراه دکتر تو اتاق تنها گذاشته بود. دکتری که بالای سرم بود جوانی بود، تقریباً تو سن و سالای شهباز. با یه وسیله کوچیک داشت بخیه ها رو میکشید و همزمان غرغر میکرد. معلوم نیست اینو کی بخیه کرده. انگار گوشت قربونی بوده. از درد تو خودم جمع شدم. با تعجب سرشو بالا گرفت و گفت بی‌حسی زدم واسط که درد داری مگه؟ با بغض سری به نشونه مثبت تکون دادم و آروم گفتم میتونم تحملش کنم. کدوم بیمارستان این بلا رو سر پات آورده؟ آروم گفتم بیمارستان پهلوی. سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت اونجا که بهترین بیمارستان ایرانه. پس این پرسنل به درد نخور و از کجا آوردن اونجا؟ اینو گفت و دوباره با اخمای در هم مشغول کارش شد. چند ثانیه‌ای گذشت تا ضربه‌ای به در خورد و صدای آشنایی به گوشم رسید. سلام دکتر. حس کردم ضربان قلبم به 1000 رسید. صدای شهباز بود. سرم رو تا آخرین حد پایین انداختم. هیچ نمیفهمیدم شهباز تو اون بیمارستان چی کار میکرد. اصلا تو اون اتاق چی کار میکرد. دکتر به سمتش برگشت و کامل جلوی منو گرفت. نفس راحتی کشیدم. اینجوری شهباز منو نمیدید. منم که سرم رو جوری پایین انداخته بودم که اگر هم یه نظر میدید محال بود منو بشناسه. ببخشید، نمیدونستم مریض داری. اومدم در مورد همون موضوعی که تلفنی بهت گفتم باهات صحبت کنم. صبر میکنم کار تموم بشه. دکتر جوان با خوشحالی گفت خوش اومدی شهباز جان. بیا که خوب موقع اومدی. بیا شاهکار بیمارستانتون رو ببین. پای دختر بیچاره رو جوری بخیه زدن انگار گوشت قربونی جلوشون بوده. این پرستارا رو شما از کجا پیدا میکنید میاری تو اون بیمارستان به اون معروفی؟ کل بخیه عفونت کرده. حتی بی‌حسی هم واسش تأثیری نداره انگار. حس می‌کردم هر لحظه ممکنه از شدت هیجان از حال برم. حتی جرئت نداشتم سرم رو ذره‌ای بالا بگیرم. شهباز نزدیک شد و آخ از بوی عطر تلخش که داشت منو به مرز جنون میرسون. بدون اینکه سرش رو بالا بگیره و نگام کنه، دستکشی به دست کرد و نگاهی به پام انداخت. دستش رو که روی پام گذاشت درزی به جونم افتاد و نمیدونم رو چه حسابی شک کرد که سرش رو بالا گرفت. سنگینی نگاهش رو حس می‌کردم. اما مگه میتونستم ذره‌ای سرم رو بالا بگیرم؟ با بهت و ناباوری گفت نعیمه. اینو که گفت بی اختیار زدم زیر گریه. دکتر جوان با تعجب گفت میشناسیش؟ شهباز گیج و منگ بود انگار، چون برای مدتی سکوت کرد و بعد با صدایی گرفته‌ای گفت یا آشنای دوره. بعد بدون اینکه حرف دیگه ای بزنه وسایلو از دکتر گرفت و گفت اگه اجازه بدی من کارشو انجام بدم. قول میدم از باقی پرسنل بیمارستانمون بهتر کار انجام بدم. دکتر جوان با خنده وسایلو به شهباز سپرد و گفت پس تو جمع و جورش میکنی، من میرم مدارکو واسط بیارم. اینو گفت و از اتاق بیرون زد.
با رفتن شهباز بی اختیار روی صندلی ولو شد. کمی سرم و بالا گرفتم و پشت پرده اشکی که دیدم رو تار کرده بود. خیره شدم به مردی که سرش رو بین دستاش گرفته بود و خیره بود به زمین. شاید چند ثانیه‌ای طول کشید تا کمی به خودش مسلط شد. انتظار داشتم داد و هوار کنه. شاکی باشه از دستم. گله کنه از یه دفعه رفتنم. اما هیچی نگفت. فقط نفس عمیقی کشید و مشغول انجام کارش شد. جوری که کمترین برخورد رو با هم داشته باشه. نتونستم جلوی خودم رو بگیرم. داشتم دق می‌کردم از بی‌توجهیش. اصلا مگه میتونستم این رفتار رو تحمل کنم؟ 1000 بار دل کردم تا بالاخره تونستم لب باز کنم. خوبی؟ جوابمو نداد. حتی نگامم نکرد. زخم پام رو شستشو داد و عزم بخیه کرد. این بار خیلی با دقت و حرفه‌ای. چنان اخماش‌تر هم بود که دیگه جرئت نداشتم حرفی بزنم. با خودم گفتم اصلا بهتر شد که دیدمش و فهمیدم هیچ حسی بهم نداره. اگه دوستم داشت زمین و زمانو به هم میدوخت تا بفهمه چه بلایی سرم اومده. اصلا کجا رفتم؟ با کی زندگی میکنم؟ اما انگار غریبه ترین آدم جهان رو به روش نشسته بود. اونقدر غریبه که حتی نمیخواست جوابش رو بده. کارش که تموم شد، حین در آوردن دستکش گفت: یه سری دارو براتون مینویسم. بهتره سر ساعت مصرف کنید تا از شر این عفونت خلاص بشید. یا آمپولم بتونید بزنید خیلی بهتره. عارف که بیاد خودش واسهتون نسخش رو مینویسه. مایعات زیاد مصرف کنید و زیاد به پاتون. حرفشو بریدم. دلم داشت تیکه تیکه میشد از این حجم بی‌تفاوتیش. انگار که منو نمیشناخت. واسه همین گفتم: شهباز. برای لحظه‌ای به صورتم نگاه کرد. میتونستم رد عشق رو توی چشماش بخونم. فقط واسه یه لحظه انگار شد همون شهباز عاشق میشه. اما سری خودش رو جمع و جور کرد و به سمت در خروج رفت. نخواست حرفامو بشنوه. اصلا نخواست بدونه چی به سرم اومده که 18 تا بخیه خوردم. هنوز از در بیرون نرفته بود که سر و کله نادر پیدا شد. از کنار شهباز رد شد و نگران به سمتم اومد و گفت: خوبی عزیزم؟ چرا گریه کردی؟ درد داشتی؟ اینو که گفت شهباز با خشم به سمتم برگشت. نادر بی توجه به اون زیر بازومو گرفت و گفت: میتونی راه بری یا بغلت کنم؟ تو سکوت خیره بودم به صورت خشمگین مردی که دوام نیاورد و تو چشم هم زدنی از اتاق بیرون زد. با رفتنش گریم شدت گرفت. نادر با تعجب گفت: چی شده؟ گریه چرا؟ اذیت شدی؟ به سمت در برگشت. نگاهی به جای خالی شهباز انداخت و گفت: نکنه این مرد همون شهباز معروف بود. چشمای روشنش. حرفشو قطع کردم و سری به نشونه مثبت تکون دادم. و با حقیق گفتم: نخواست با هم حرف بزنه. حتی نخواست بفهمه تو چه شرایطیم. انگار یه غریبه جلوش بود. نادر کلافه گفت: تو خودت رفتی نعیمه. خودت نخواستی بمونی تو زندگی که همیشه اولویت دوم بودی. الان چرا گریه میکنی اون وقت؟ با بغض نالیدم: الان فکر میکنه بین من و شما چیزی هست. اون که نمیدونه شما. حرفمو قطع کردم و سرمو پایین انداختم. که نادر بی تفاوت گفت: چه اهمیتی داره اون چه فکری در موردت میکنه وقتی تو راحت رو ازش سوا کردی و زندگی جدیدی واسه خودت ساختی؟ بهش فکر نکن عزیزم. تو هنوز سنی نداری. زوده بخوای خودتو اسیر همچین رابطه‌ای کنی. هیچ نمیفهمم علت این حالت رو وقتی خودت از اون زندگی بیرون اومدی. من خودمم نمیدونستم چه مرگمه. من خودم رفته بودم. اما انتظار همچین برخوردی از شهباز واسم عین جون دادن بود. شهباز چطور میتونست انقدر بیرحم باشه که حتی نخواد علت پارگی پام رو بدونه؟ نادر کمکم کرد از تخت پایین بیام. منو سوار ماشین کرد و خودش رفت داروهامو گرفت و برگشت. کل مدتی که تو ماشین بودم داشتم با دقت اطرافو نگاه میکردم بلکه شهباز رو ببینم. اما نبود. ندیدمش و با حسرت یه بار دیگه دیدنش از اونجا دور شدم. نادر ماشین رو جلوی در خونه نگه داشت و گفت: کمکت میکنم وسایلتو جمع کنی. بیمیل گفتم: اما من نمیخوام مزاحم زندگی شما بشم. خانم شما قطعا تحمل حضور منو نداره و البته که حقم داره. خیره شد به روبروش و گفت: بهش گفتم. تو سفری که رفته بودیم همه چیزو به لیلا گفتم. لیلا همونقدر که زن حساسیه، خیلی هم احساساتی و مهربونه. درک میکنه که تو این ماجرا هیچ تقصیری نداری. با ناباوری گفتم: یعنی ماجرای همیرو منو بهش گفتید؟ سری تکون داد. نمیخواستم چیزی رو ازش مخفی کنم، چون میدونستم وقتی بفهمه از دستم دلگیر میشه. دوست نداشتم بعد از یه عمر زندگیم خراب بشه. یواش یواش حقیقت رو بهش گفتم. به هر حال همیرا زمانی تو زندگی من بود که لیلا رو اصلا نمیشناختم. من بعد ازدواجم با لیلا دست با خطا نکردم.
این رو خود لیلا بهتر از هر کسی میدونه. منم این مدت رفت و آمدم به اینجا زیاد شده بود. امروز و فردا بود که خود لیلا بو می‌برد و همه چیز بدتر میشد. بهش گفتم تو این خونه زندگی میکنی و منم گاهی بهت سر میزنم. راستش نمیتونم بگم برخورد خیلی خوبی کرد. به هر حال هر کی جای اون بود شوکه میشد. اما وقتی تو سفر داشتم واسه سوغاتی میخریدم حرفی نمیزد. زمان لازم داره تا با این حقیقت کنار بیاد. نادر حرف میزد و من به این فکر میکردم که همیرا حتی در مورد نادر هم بهم دروغ گفته بود. میگفت نادر زن داشته و یه بچه وقتی با اون بوده، اما همه ی حرفاش دروغ بود. هم از سن و سال پسر بزرگ نادر اینو میتونستم متوجه بشم، هم از حرفایی که الان داشت میزد. افکارمو پس زدم و گفتم به هر حال حتی اگر با این حقیقت کنار بیاد، بازم حق داره نخواد من به خونش برم. من اینو خوب درک میکنم. نادر گفت بهتر حل کردن این مورد رو بذاری به عهده من. من نمیتونم تو رو اینجا تنها بذارم. لیلا هم دوست نداره من شب جایی بمونم. پس بهتره بریم خونه من. مخالفت فایده‌ای نداشت. نادر با اصرار میخواست من به خونه‌شون برم و منم با وجود اینکه نمیخواستم مزاحم زندگیش بشم، اما واقعا راه دیگه‌ای نداشتم. چون تنها موندن تو اون خونه درندشت از توان من خارج بود. با غصه وسایلمو جمع کردم. اون خونه رو خیلی دوست داشتم، اما دیگه توش احساس امنیت نمی‌کردم. نادر درا رو قفل زد و وسایلمو عقب ماشینش گذاشت و کمکم کرد سوار شم. بعدم خیلی زود ماشین رو روشن کرد و از اونجا دور شدیم. خونه خودش فاصله زیادی با اونجا نداشت. کمتر از 1 رو به بعد ماشین جلوی در خونش رو نگه داشت. یه خونه 2 طبقه با نمای سنگ سفید که انگار بین باقی خونه ها می درخشید. تک‌بوقی زد و کمی بعد مرد جوونی در رو باز کرد و ماشین وارد حیاط بزرگ خونه شد. دیدن اون خونه بزرگ پردار و درخت راستش زیاد برام جذابیت نداشت. بابت برخورد شهباز حسابی به هم ریخته بودم و فکر و خیال لحظه‌ای دست از سرم بر نمی داشت. نمیخواستم شهباز خیال کنه من رابطه‌ای با نادر دارم. همش خودخوری میکردم که کاش بهش میگفتم این مرد پدرمه. اینجور لااقل فکر بدی در موردم نمیکرد. صدایی تو سرم اما میگفت خب چه اهمیتی داره که شهباز چه فکری در موردت بکنه وقتی تو ترکش کردی. اما هضم این موضوع واسم سخت بود. اینقدر تو فکر بودم که متوجه نشدم نادر ماشین رو نگه داشته و در سمت من رو هم باز کرده. تو کمکم کنه پیاده شم. سعی کردم با روی خوش با خانواده‌اش برخورد کنم. راستش انتظار هر نوع برخوردی رو داشتم. حتی اگر لیلا خانم منو از خونش بیرون میکرد واسم عجیب نبود. به هر حال سخت بود بعد از چند سال بخوای دختر زنی رو به خونت راه بدی که روزی شوهرت عاشقش بوده. نادر نیم نگاهی به هم انداخت. میتونی خودت راه بیای؟ بله میتونم. داروها دردمو کم کردن. پا روی زمین گذاشتم و با وجود دردی که تو تنم پیچیده بود سعی کردم چهرم عادی باشه. مرد جوونی که در رو باز کرده بود دوون به سمت ما اومد و بی هر وسایل منو از ماشین برداشت و گفت کجا ببرم آقا نادر؟ نادر کمی فکر کرد و گفت بذار بمونه فعلا. لازم شد صدات میکنم. مرد چشمی گفت و از کنارمون رفت. منم با قدم‌های لرزون پشت سر نادر به سمت ساختمون اصلی رفتم. در اولیه که باز میشد یه راهروی کوتاه جلوم بود و بعدش وارد سالن بزرگی میشدیم. درست روبروی راهرو پلکانی بود که به طبقه بالا میرسید. کل خونه با فرش‌های خیلی قشنگی پر شده بود و مبل‌های سلطنتی قشنگی تو سالن بزرگ بود. از وسایل خونه مشخص بود صاحب خونه سلیقه خوبی داره و علاقه خاصی به رنگ کرم و آبی روشن. ترکیب رنگ خونه انگار باعث شد اضطرابم کم بشه. همه چیز به قدری ملایم و آروم بود که ناخودآگاه لرزش بدنم متوقف شده بود. نادر اشاره‌ای به مبل آبی رنگ کرد و گفت بشین نعیمه جان. لیلا این ساعت روز رو معمولاً تو اتاقشه. چشمی گفتم و معذب نشستم. نادر که بالا رفت طولی نکشید که صدای بحث و دعوای 2 نفر به گوشم رسید. صدا از طبقه پایین بود. حدس می‌زدم صدای پسراست. انگار داشتن سر یه وسیله با هم بحث می‌کردن. از راهروی سمت راست سالن پسری قد بلند با اخمایی در هم وارد شد. با دیدن من با تعجب ایستاد و گفت شما کی هستی؟ لبخند محوی زدم و گفتم سلام. من نعیمه هستم. شونه‌ای بالا انداخت و قرولند کنان از پله‌ها بالا رفت و کمی بعد پسر دیگه که به نظر از پسر اولی بزرگتر بود بدون اینکه نگاهی به من بندازه با اعتراض بالا رفت. شاید نیم ساعتی طول کشید و من حسابی معذب و خسته شده بودم. درد پام بی‌طاقتم کرده بود و دلم می‌خواست برم جایی و کمی دراز بکشم. اما درست نیم ساعت بعد صدای تق تق کفشایی که به پله‌ها می‌خورد توجهم رو جلب کرد. سری دستی به موهام کشیدم و نگران از جا بلند شدم.
زنی با قدی متوسط و اندامی موزون و چهره‌ای بسیار زیبا داشت از پله‌ها پایین می‌آمد. زیبایی زن واقعا خیره کننده بود. صورت گرد و گونه‌های برجسته و لب‌های قلبه‌ای. هیچ بهش نمی‌آمد مادر 3 تا پسر به اون سن باشه. انگار اون زن‌ها از وسط مجله‌های مد بیرون کشیده بودن. یک کت و دامن مخمل زرشکی به تن داشت. کت قالب اندام باریکش بود و دامن درست تا بالای زانوش. چشمای عسلی رنگ و درشتی داشت و خیلی راحت میشد از چشماش خوند که دل خوشی از من و حضورم تو خونش نداره. نادر هم پشت سرش بود. با نگرانی اشاره‌ای به من کرد و با لبخند گفت: معرفی میکنم. نعیمه. همسرم لیلا جان. به زور لبخندی زدم و معذب دستم و دراز کردم. سلام. خوشوقتم. با اکراه نوک انگشتم و گرفت و سلام آهسته‌ای کرد و سری دستش رو عقب کشید. نادر اشاره‌ای به هم کرد که یعنی چیزی نیست. لیلا خانم با غرور روی مبل نشست. انگار که کنترل امور کل خونه به دست اون بود و اگه اجازه نمیداد من باید جلو پلاسم رو جمع می‌کردم و از اونجا میرفتم. عرق سردی روی تنم نشسته بود و بدتر از اون انگار زبونم قفل شده بود. سرم رو تا آخرین حد پایین انداخته بودم و منتظر بودم ببینم ته این ماجرا به کجا کشیده میشه. لیلا خانم بعد از سکوتی کوتاه خدمه رو صدا زد تا پذیرایی کنن. جو سنگین و بدی بود. سکوت سالن رو فقط صدای جر و بحث ضعیف پسرا میشکوند. با دست‌های لرزون شیرینی و چای رو برداشتم و کنارم گذاشتم. زن مسنی که جز خدمه خونه بود بعد از پذیرایی بیرون رفت و بالاخره لیلا خانم به حرف اومد. چند سالته دختر؟ زبونم شده بود عین یه تیکه چوب خشک. چند بار آب دهنم رو قورت دادم تا تونستم به سختی زبون باز کنم. 18 سالمه. با دقت نگام کرد. کمی از چایش رو خورد و رو به نادر گفت: عزیزم، میشه لطفاً ما رو تنها بذاری؟ نادر مکسی کرد و از جا بلند شد. البته عزیزم. من میرم پیش پسرا. با رفتنش دلهوره من انگار 1000 برابر شد. این آدمی که توی امتحان مهم شرکت کرده باشه و جواب هیچ کدوم از سوالا رو ندونه. لیلا خانم با چهره‌ای در هم گفت: وقتی نادر گفت تو رو آورده تا اینجا بمونی اول مخالفت کردم. دلیلش هم کاملا مشخصه. اما بعد با خودم گفتم بهتر دشمنم رو نزدیک خودم نگه دارم. بغض کرده با صدای ضعیفی گفتم: من دشمن شما نیستم. دشمن هیچ کسی نیستم. باور کنید راضی نبودم مزاحم شما بشم. اما سرمو بالا گرفتم. اشک بی صدا روی گونم چکید. به سختی جلوی لرزش صدام رو گرفتم و ادامه دادم: اما بی کسی و تنهایی بعد دردی خانم. این درد همیشه همراهم بوده. از همون بچگی. وقتی همیرا چون اونو هیچ وقت مادر خودم حساب نکردم. همیرا که ترکم کرد من گوشه خونه عموم کلفتی کردم. هیچ کسی رو هم نداشتم. واسه یه لقمه نون تو اون سن کم هر کاری که فکرش رو میکنید میکردم. بعدم که 1000 جور سختی کشیدم تا از اون روستا رسیدم به تهران. من تو شرایط بدی بودم وقتی مزاحم همسر شما شدم. باور کنید این آخرین راه برای زنده موندنم بود. الانم اگر اینجام نه قصد دشمنی با شما رو دارم نه دنبال چیزی اومدم. من تو این دنیای بزرگ فقط یه سرپناه امن میخوام تا بتونم درس بخونم و خودم گلیمم رو از آب بیرون بکشم. زمونه بهم یاد داده جز خودم به هیچ کس امید نبندم. حرفم که تموم شد اخم لیلا خانم کم رنگ‌تر شده بود. آهی کشیدم و گفتم: الانم باور کنید هیچی نمیخوام. اصلا به جای خدمه این خونه باشم. هر کاری بگید بلدم انجام بدم. فقط یه جای خواب امن میخوام. جایی که شب بتونم با آرامش بخوابم. همین. رو گرفت ازم. انگار باور نداشت حرفامو و البته هم بهش حق میدادم. شاید اگر من جای اون بودم برخورد بدتری اصلا میکردم. لیلا خانم از جا بلند شد. پشت به من از پنجره قدی سالن خیره شد به حیاط پردرختشون و بعد از سکوتی کوتاه با تردید گفت: میتونی بمونی، اما یه شرط داره. به سمتم برگشت. تو دختر دوست نادر هستی. توی تصادف خانوادت رو از دست دادی و قرار مدتی با ما زندگی کنی. این مدت هم تا زمانیه که بتونی مستقل بشی یا ازدواج کنی یا هر چی. و بعد قدمی به سمتم برداشت و با جدیت ادامه داد: این حقیقت که تو دختر خود نادری شاید بهتر باشه تا ابد بین ما 3 نفر بمونه. اینو هم بدون که اسم تو تحت هیچ شرایطی تو شناسنامه شوهر من نمیره. تو ابداً حقی در برابر ارث و میراث نادر نداری. خود من هر ماه مقدار معینی بهت پول تو جیبی میدم تا زمانی که بتونی مستقر شی. زیاد با پسرا صمیمی نمیشی. حد و حدود خودت رو رعایت میکنی. اینم بدون با اولین خطا و اشتباه من عین آب خوردن از این خونه میندازمت بیرون و بعدش حتی اجازه نمیدم نادر هم بهت کمک کنه. فهمیدی؟ سری به نشونه مثبت تکون دادم و با اطمینان گفتم: هرچی شما بخواید همون میشه خانم.
من هرگز از محبت و لطف شما سوء استفاده نمی‌کنم. مطمئن باشید از این لطفتون پشیمون نمیشید. با اخمایی در هم امیدوارم میگفت و با صدای بلندی مرد جوانی که تو حیاط بود و اسمش اکبر بود رو صدا زد و ازش خواست وسایل منو به اتاق انتهای راهرو طبقه پایین ببره. نادر هنوز بالا بود وقتی همراه لیلا به اتاق مهمون رفتم. یه اتاق قشنگ بزرگ با یه پنجره که رو به حیاط باز میشد. فرش ساده کرم رنگی تو اتاق انداخته بودن و یه تخت چوبی هم درست زیر پنجره. حس خوبی از اتاق گرفتم. انگار قرار بود بعد از سالها اونجا به آرامش برسم. هرچند به اون آرامش هم امیدی نداشتم. تو زندگیم هر بار احساس می‌کردم به آرامش رسیدم، طولی نمی‌کشید که تو زندگیم طوفان به پا می‌شد. واسه همین این بارم هیچ امیدی نداشتم. اما خب تا قبل از اینکه طوفان بیاد، بهتر بود از این آرامش استفاده کنم. اکبر آقا وسایلمو تو اتاق گذاشت. لیلا خانم چرخی تو اتاق زد و رو به اون آقا گفت: برو تو زیر زمین. ببین از اون کمدای چوبی که پارسال گذاشتی اونجا، چیزی به درد بخوری هست بیاری اینجا. هم کمد هم میز قدیمی پسرا. آروم گفتم: دست شما درد نکنه. نیازی نیست. همین گوشه وسایلمو میذارم. بدون اینکه روی خوشی نشون بده گفت: من خوشم نمیاد وسایل تو اتاق پخش باشه. روی نظم و تمیزی خونه خیلی حساسم. حواست باشه رعایت کنی. چشمی گفتم و لیلا خانم بیرون رفت و نیم ساعت بعد اکبر آقا یک کمد 2 در چوبی رو با کمک خدمه زن خونه آوردن تو اتاق. کمد رو روبروی تخت گذاشتن و کنارش هم یه میز چوبی و یه صندلی. از خوشحالی لبخند از لبم دور نمیشد. تنها که شدم خودم رو روی تخت انداختم و لبخندی پهنای صورت زدم. برای بار چندم زندگی جدیدم تو اون خونه شروع شده بود. زندگی که نمیدونستم تا کی قراره اونجا ادامه پیدا کنه و آیا باز دوباره آواره میشم یا نه. لیلا خانم برخلاف چهره سردش و تهدیدای کم و زیادش زن بدی نبود. یعنی زیاد کاری به کار من نداشت. بیشتر روز خونه نبود و وقتی هم بود کاری به من نداشت. سرش گرم کارای شخصی خودش و پسرا بود. از 3 وعده روز فقط صبحونه ها رو همگی دور هم می‌خوردیم. همه به جز منی که ترجیح میدادم وارد خلوت خانواده‌شون نشم. موقع نهار معمولا نادر خونه نبود و پسرا هم بد غذا بودن و هر کسی غذاشو تو اتاقش می‌خورد و شامم که معمولا پسرا سر شب می‌خوردن و لیلا خانم منتظر میمون تا با نادر شامشو بخوره. منم به خواست اون به پسرا گفته بودم دختری که از دوستای آقا نادر هستم و قرار مدتی رو مهمون خونه‌شون باشم. پسرا هم بچه‌های با محبتی بودن. هر چند روزی 100 بار با هم دعوا می‌کردن، اما رابطه خوبی با من داشتن. وقتی فهمیده بودم من درس می‌خونم، کتابای قدیمیشون آورده بودن و در اختیارم گذاشته بودن. اگر سوال درسی هم داشتم، با روی خوش بهم جواب میدادن و حسابی هوامو داشتن. یکم که گذشت کم کم با هم صمیمیتر شدن. بهم شطرنج و تخت نرد یاد دادن. گاهی تو حیاط با هم وسطی بازی می‌کردیم و من انگار عقده‌های بچگیمو تو اون خونه رفع می‌کردم. گاهی لیلا خانم رو می‌دیدم که از پشت پنجره به بازیمون نگاه می‌کرد، اما شکایتی نمی‌کرد. نادر هم از رابطه صمیمانه من و پسرها رضایت داشت، مخصوصاً که خودش جلوی لیلا خانم زیاد به من نزدیک نمی‌شد و فقط در حد سلام و خداحافظی منو می‌دید. ولی من از شرایط جدید به شدت راضی بودم. تو اون خونه انگار واسه اولین بار بود که احساس می‌کردم توی خانواده واقعی دارم زندگی می‌کنم. انگار اون حس سربار بودن رو فراموش کرده بودم و اونجا رو واقعا خونه خودم می‌دونستم. درسته تو خونه شهباز و پدرش هم همه امکانات و رفاه رو داشتم، اما هرچی نبود اونا واسم غریبه بودن. بعد از اونم وقتی شهباز با هم ازدواج کرد و محرمش شدم همیشه ترس کتایون رو داشتم، ولی اینجا هیچ خبری از هیچ کدوم از اون ترسا نبود. خدمه خونه هم آدمای خوبی بودن و هوامو داشتن. تنها مشکل من سرد بودن لیلا خانم بود که امید داشتم با گذر زمان اونم رفتارش بهتر شه. زمان در گذر بود. البته که درگیر پستی و بلندیای زیادی بودیم، اما مشکلاتی نبود که قابل حل نباشه. زمستون اون سال زمستون سردی بود. هر سال زمستون که میشد حال و روز من به هم میریخت. درست 1 سال از روزی که شهباز رو ترک کرده بودم گذشته بود و عشقش هنوز عین روز اول تو قلب من بود. هرچند شرایط زندگی و درگیریای درسی باعث شده بود کمتر بهش فکر کنم، اما مگه میشد مردی که کل وجودم رو برای خودش کرده بود رو فراموش کنم؟ یادم بهمن ماه بود و سرمایه هوا باعث سرماخوردگی کل اهل خونه شده بود. 2 خدمه زن خونه هر دو بدحال بودن و لیلا خانم مرخصشون کرده بود تا بقیه مریض نشن. آقا اکبر هم بعد از آخرین برفی که اومده بود پاش لیز خورده بود و شکسته بود و خونه نشین شده بود و علنا کل کارهای خونه رو دوش من و لیلا خانم بود.
البته که من در سکوت سعی می‌کردم بیشتر کارا رو انجام بدم و نذارم لیلا خانم بار زیادی رو دوشش باشه. تو اون چند ماه تمام تلاشم رو کرده بودم تا بهش نشون بدم قصد ندارم زندگیشو به هم بزنم یا حق و حقوقی طلب کنم. راستش خودم رو محق نمیدونستم که از مردی که حتی نمیتونستم بابا صداش کنم حق و حقوقی بخوام. همین که بهم جا داده بود و اجازه میدادن درس بخونم واسم بس بود. اون روز سرم گرم جمع جور کردن آشپزخونه بود که لیلا خانم وارد شد. سلام آرومی کردم و به کارم ادامه دادم. لیلا خانم که انگار با خودم کار داشت چرخی زد و بعد از کلی دست کردن گفت: دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.